No way. I'm getting hacked. A port scan? No, this is major. They've already burned through the NCIS public firewall. Well, isolate the node and dump them on the other side of the router. I'm trying. It's moving too fast. Oh, this is... سلام عرض میکنم خدمت دوست عزیزم. خوش اومدی به قسمت دیگه از دوره CH++. نکته اونو پیش میبریم. توی این اپیزود میخوایم به مبحث مهم فشرده سازی و آرشیو سازی فایل بپردازیم. ما میخوایم فایل آرشیو کنیم. فرمت رایج رر و زیپ استفاده میکنیم. حالا فرمت های دیگه هم هست مثل 7 زیپ، اما اینا رایجن. توی لینوکس سیستم متفاوتی. یعنی چی؟ فشرده سازی کامپرسینگ داریم، فرمت آرکایوینگ هم داریم. حالا چرا این دوتا جداست؟ دوتا فراینده کامپرسینگ و آرکایوینگ جفتش یه دونه فرایند حساب میشه. کامپرسینگ فشرده سازی خودش یه فراینده جداست مجزا، و آرکایوینگ آرشیو سازی این هم یه فراینده مجزاه. حالا یعنی چی؟ فایل داشته باشیم بچه‌ها و بخوایم این یه دونه رو فشرده‌اش کنیم به این میگن کامپرسینگ یا فشرده سازی. این تا فایل رو بخوایم به هم دیگه بچسبونیم و بعد کامپرسشون کنیم به این میگن آرشیو سازی. یعنی چند تا فایل؟ اول فشرده سازی، آرشیو سازی و بعدم ترکیب این دوتا، یعنی فشرده سازی آرشیو سازی به وسیله یه دونه کامند به اسم تا توضیح بدیم. بریم سراغ درس عملیمون. من صفحه رو تمیز کنم، بیام اینجا ترمینال رو باز کنم. میگم CD برو شما دسکتاپ پرکتیس. خب یه دونه LS اینجا میگه تست 1 هست. خب میگم CD تست 1 اینجا میگم MV کن موو کن هرچی فایل پایتونیه. دوتا یه دونه دایرکتوری عقب میگه. خب میگم با سودو این کار انجام بده. کنترل ترمینال پاک LS. من الان یه دایرکتوری دارم بچه‌ها که چند تا فایل پایتونی داخلش هست. اولین متد کامپرسینگ فشرده سازی، متدیه که فایلای فشرده با پسونده .gz تولید میکنه. این کارا با استفاده از کامند gzip انجام میدیم و برای آن کامپرس یا خارج کردن اون از حالت فشرده از کامند گانزیپ یا g آنزیپ استفاده میکنم. اگه بخوام به صورت عملی نشونتون بدم میام اینجا میگم gzip شما مثلا این بروت فورس رو اینا واسه من فشرده LS میگیرم. ببینید شد بروت فورس .py.gz. حالا اگه بخوام از حالت فشرده کامپرسینگ خارجش کنم میگم گانزیپ جیانزیپ جیزه. این از این. چون فشرده سازی چند تا نکته داره. اول اگه فایلمون از 100 کیلوبایت کوچیک‌تر باشه، در واقع این فایل ما حجمش کمتری 100 کیلوبایت باشه، فشرده سازی برعکس عمل میکنه، در واقع حجم فایل بیشتر میشه. دوم از اون فشرده سازی بچه‌ها خیلی به اون نوع فایلمون بستگی داره که حالا تو ویندوز با اکستنشن پسوند و تو لینوکس با دستور فایل
مشخص میشد. مثلا فایل های جپگ تصویری اینا هرچی فشردشن زیاد تأثیری نداره، اما فایل های TXT برعکس هرچی فشرده میشن 3-4 برابر بقیه فایل ها فشرده میشه. بیز تو بودن سازی اینا از دستور بیزیپ تو و واسه خارج کردن اینا از حالت فشرده از دستور بی آن زیپ تو استفاده میکنیم. میگم بدون الاسپن بده اول. خب میگم بی زیپ تو این فایل بنه رو با بی زحمت فشردش کن الاس میگیرم. ببینید شد بیز تو. البته این فرمت فشرده سازی زیاد محبوب نیست. این ایکس که بعد توضیح میدیم متد سوم این حجم بیشتری میتونه کم کنه از فایل، اما مرسوم ترینش همون جی زده که حالا با تار ترکیبش میکنیم آرشیو هم میشه. حالا اگر بخوام این از حالت فشرده خارجش کنم میگم بی آن زیپ دو این بنره رو بی زحمت از حالت فشرده خارج شد. همین ایکس زده که واسه فشرده سازی از خود دستور ایکس زده استفاده میکنیم، واسه خارج کردن از حالت فشرده از آن ایکس زد. بریم ببینیم اس. خب میگم ایکس زد یه دونه اکسپوزر من دارم بی زحمت فشردش کن یه لس بده. ببینید میگه من با ایکس زد فشرده کردم. خب حالا میگم بی زحمت آن ایکس زد. این حالت صورت که تا الان توضیح دادیم بچه ها فقط میتونستن یه دونه فایلو همونطور که گفتیم کمپرس. نکته بعدی و الان نکته که الان میخوایم توضیح بدیم در واقع میتونن چند تا فایلو سام فایل داخل یه دونه فایل ذخیره کنن که این میشه آرکایو. کار تاره سینتکس استفادهش هم متفاوت. در واقع ببینستم تار اکشنی که باید انجام بده CF XF خارج کردن این فایل باشه که حالا کار میکنیم میبینیم. بعدش اینجا اسم فایل فشرده رو با پسوند تار و بعدش فایل هایی که میخوام بشن انجام بدیم. صفحه تمیز اوکی. CLS تا حالا باید اکشن رو بنویسم. اولیش گفتم CF در واقع میگم کرییت کن یه دونه فایل جدید. خب میگه اسم فایلم چی باشه؟ میگم نیو دات تار باشه. حالا فایل هایی که میخوایم به آرشیو اضافه شه میگم این چیته ماژول CH بررسی میکنی. کردم فایل آرشیو به اسم new.tar ساخته شده. فرست نیست در واقع فقط آرکایو شده هنوز فشرده نشده و ذخیره شده که میگم و این سه تا فایل داخلش هست. فقط میگیم بچه ها ترکیبشو میگم الان ولی فعلا آرکایوینگ فقط. از حالت آرکایو خارج کنم میگم تار این دفعه با اکشن XF فایل آرشیو می نویسم یه الس میگیرم و از حالت آرشیو خارج میشه. چون من این جلسه یکم هم سرما خوردم اگه صدام گرفته باید ببخش. همونطور که گفتم این فقط آرکایوینگ بود. اگه بخوایم
کامپرسینگ انجام بدیم از اکشن CFZ استفاده کنیم و اسم فایلم مثلا بنویسیم نیو دات تار، اینجا دات جی زدم بنویسیم. یه دونه LS همیشه یادتون نره بچه‌ها، مثل هم برد دست هست که دمی دستا، LS همیشه دمی دستیه. من دارم میگم یه دونه بی زحمت تار از نوع S با پسوند GZ نیو دات تار دات GZ کی توش باشه میگم هرچی فایل پایتونی LS میگیرم نیو دات تار دات GZ. این حالا هم آرشیوه، در واقع هم چند تا فایله، هم کامپرس شده، فشرده شده. از حالت فشرده و آرشیو خارجش کنم میگم تا رکتش کن این فایلو، اونو مینویسم. اون از حالت فشرده و آرشیو. بچه‌ها دقت کنین دیگه، این فشرده سازی آرشیو سازی ها فشرده سازی ها با پسوند جی زد انجام داد. اگه بخوام الان دارم مثلا این نیو داتا فقط فایل های جدیدی پایتون ها اضافه کنم، اونها که توش هست که هست، اینجا باید بیام از پلگ داش آر استفاده کنم. ببینید بچه تار create file z، اینجا یا باید بگم داش آر یا چی، اینجا آر اینجا بذارم و اینجا بگم داش، قبل این داش رو بذارم. حالا اسم همون فایل فشرده آرشیو می نویسم و اینجا دوباره میگم هرچی پایتونه. این میاد فقط فایل های پایتونی که جدیدن، در واقع اگه فایل موجود باشه داخل آرشیو دیگه اضافهش نمیکنه. اینجوری بود هم کشتم، این هم اوکی هست. داش وی که خب گفتم تو اکثر فلگ ها وجود داره، وربوس موده پر هر فایلی هم میاد فشرده میکنه یا از حالت فشرده خارج میکنه رو مینویسه. ببینید همون دستور قبلی میارم میذارم فایلی رو همینجا نوشت آرشیو فشرده خارج کنم مینویسه دوباره وربوس مود. کامند بعدی کامند CPIO در واقع متد دوم آرشیو سازیه.